أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خب امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحینش میگوید باب آن چیزی که در نماز جنازه خوانده می شود. پس این باب را درس گذشته نصفش رو گرفتیم تا حدیث 936. اکنون امروز حدیث 937 رو میگیریم. و عنه، امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحین میگوید که و عنه یعنی از ابو هریره رضی الله عنه روایت است عن النبی صلی الله علیه و سلم فی الصلاة علی الجنازه، از پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت میکند در نمازی که بالای تابوت بود. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در بالای میت نماز میگذاشت. میگه که پیغمبر گفت اللهم انت ربها، یعنی ای بار الها تو پروردگارش هستی، پروردگار همین میت. و انت خلقتها، ای بار الها تو خلق کردی همین میت را. و انت هدیتها للاسلامی، ای بار الها تو هدایت کردی همین میت را به اسلام. و انت قبضت روحها، ای بار الها تو قبض کردی روح این انسان را، روح این میت را. و انت اعلم بسرها و علانیتها، ای بار الها تو داناتر هستی به سر این میت، در پنهانی هر کاری که میکرد ای الله تو میدانی. و علانیتها و آشکارها کارهای کردگیش هم ای الله تو میدانی. جئناک شفعاء له، میگه آمدیم ما شفاعت کننده، شفاعت خواهنده برای این میت. یعنی ما نزد تو آمدیم الله از تو شفاعت میخواهیم که این میت را شفاعت ما را برسان. فاغفر له، پس ببخش این میت را. پس ابو هریره رضی الله عنه میگوید پیغمبر صلی الله علیه و سلم را شنیدم که این دعا را در نماز جنازه بعد تکبیر سیوم میگفت. رواه ابو داوود، این حدیث را امام ابو داوود روایت کرده است. این بود حدیث 937. بعد از این حدیث 938 و عن واثلة بن الاسقع رضی الله عنه قال، یعنی که از واصله ابن اسقع رضی الله عنه روایت است که گفت صلى بنا رسول الله صلی الله علیه و سلم على رجل من المسلمین، یعنی نماز جنازه خواند میگه با ما پیغمبر صلی الله علیه و سلم علی رجل من المسلمین، بر مرد از مسلمان ها، یعنی یک مرد مسلمان وفات کرده بود، پیغمبر نماز جنازه اش را خواند. فسمعته یقول، واثله ابن اسقع میگوید که پس شنیدم من رسول الله صلی الله علیه و سلم را که میگفت اللهم ان فلان ابن فلان فی ذمتك و حبل جوارك فقه فتنة القبر و عذاب النار و انت اهل الوفاء والحمد اللهم فاغفر له وارحمه انك انت الغفور الرحیم. میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم را شنیدیم که این دعا را میگفت. پس ترجمه این دعا اللهم ان فلان ابن فلان، ای بار الها هر آینه فلانی پیسری فلانی فی ذمتی که، یعنی در امانتی توست، در امان تو می باشد، در زیر قبضه تو هست. و حبل جواری که، ای الله تبارک و تعالی همین بنده فلانی پیسری فلانی همین بنده و حبل جواری که، یعنی که در عهد امان تو هست، در عهد و امان تو می باشد. فقه فتنة القبر، پس ای بار الها حفظ کن این بندت را از عذاب قبر، از عذاب قبر حفظش کن که این را عذاب نکنی. و عذاب النار، ای الله تبارک و تعالی
این بنده را از عذاب آتش حفظ کن. و انت اهل الوفائی، ای بار الها تو اهل وفا هستی، یعنی که تو به عهدت وفادار هستی که عهد کردت را خیانت نمی کنی. و الحمدی، ای الله تبارک و تعالی تو شایسته حمد و ثنا و ستایش هستی. اللهم فاغفر له وارحمه، ای بار الها پس ببخش وی را، وارحمه و همچنین رحمت کن بالای این بندت. اینک انت الغفور الرحیم، هر آینه توی الله غفور و رحیم هستی، بخشنده و مهربان هستی الله تبارک و تعالی. رواه ابو داود، این حدیث را ابو داود روایت کردگی هست. پس از این حدیث میگن که کسانی که مرده را وقتی جنازه میروی نام میت را میدانی، پس نامش را گرفته در حقش دعا میکنی. اگر که نامش بدانی، نامش گرفته دعا میکنی. اگر که نامش ندانستی، همون بنده ادبگوی میشود، نامش دیگه گرفتن شرط نیست. زیرا که پیغمبر گفت این فلان ابن فلان، یعنی فلانی پسر فلانی، یعنی پیغمبر نامش گرفت. پس از این حساب میگن با موافق همین حدیث که نام میت رو گرفته دعا میکنیم. اگر نامش هم نگیریم هیچ کار نمیکنه. ما با این حدیث ده. خب بعد از این حدیث 939 و عن عبد الله ابن ابي اوفى رضي الله عنهما انه كبر على جنازة ابنة له 4 تکبیرات. میگوید که از عبدالله ابن ابی اوفا رضی الله عنهما روایت است که انه کبر علی جنازه ابنة له، هر آینه وی میگه تکبیر گفت بر نماز جنازه دختری که داشت. 4 تکبیرات، 4 بار الله اکبر گفت. فقام بعد الرابعه، پس میگه ایستاد بعد تکبیر 4 که قدر ما بین تکبیرتین، با اندازه آنی که در بین 2 تکبیره 2 الله اکبر پیشینا ایستاده بود. یستغفر لها و یدعو، طلب مغفرت میکرد برای وی، یعنی برای دخترش، و یدعو و دعا میکرد. ثم قال، بعد میگه گفت کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یصنع هکذا، میگه بود رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میداد همین طور، یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم همین کار را میکرد. و فی روایتین، در یک روایت دیگر آمدگی است که کبر 4، یعنی 4 بار تکبیر گفت. فمکث ساعتا، پس میگه مدت ایستاد. حتی ظننت انه یکبر 5، تا اندازه میگه ایستاد که گمان کردم که اون تکبیر 5 را میگوید. ثم سلم عن یمینه و عن شماله، بعد میگه سلام داد به طرف راستش و به طرف چپش، یعنی بعد تکبیر 4 هم ایستاد، یعنی دعا کرد بعد سلام داد. فلما انصرف قلنا له، پس زمانی که میگه خلاص کرد، یعنی نماز جنازه را بود کرد، گفتیم برای وی، سوالش کردیم که ما هذا، یعنی چی هستین این کاری کردگید که بعد تکبیر 4 ایستادی، یعنی سلام ندادی، چرا؟ فقال، پس میگه گفت که اینی لا ازیدکم، اینی لا ازیدکم علی ما رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یصنع، گفت هر آینه من زیادتی نمی کنم بر آن چیزی که دیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم رو که انجام میداد، یعنی کاری که کردم حالا همون کاری بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میداد. او هکذا صنع رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه گفت که همین طور کرد رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی که کاری که کردم همون کاری رسول الله صلی الله علیه و سلم است. یعنی بعد تکبیر 4 هم دعا کرد، بعد تکبیر 4 زود سلام نداد بلکه دعا کرد. رواه الحاکم و قال حدیث صحیح، این حدیث را حاکم روایت کرده است و گفتگی است که حدیث صحیح می باشد. خب این باب آنچه که در نماز جنازه خوانده می شود این به آخر رسید. باب نو، باب الاسراع بالجنازه،
باب در مسئله زود انجام دادن جنازه یا زود برآوردن مرده و زود به قبر به طرف قبرستان بردن مرده. این مرده را معنی نکردن، مدت یک روز و دو روز برای کسی را انتظار شدن نباید منع کرده شود، بلکه بعد از وفات زود باید تشییع جنازه شود و دفن کرده شود. خب این باب در این مسئله هست. اکنون چند دلیل در این باره برامون تقدیم میکند. اولین حدیث این باب حدیث 940 کتاب ریاض الصالحین. عن ابی هریره رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است از رسول الله صلی الله علیه و سلم که گفت اسرعوا بالجنازه، یعنی که هر چی زودتر آماده بکنید میت را. میت باید زود آماده کرده شود. فإن تکن صالحة، پس اگر که همون میت صالحه باشد، یعنی که انسان نیکوکار باشد، انسان صالح باشد، فخیر، پس بهتر است که تقدمونها الیه، بهتر است که شما تقدیمش میکنید یا شما میرسونید اون میت رو به همون خیر. یعنی اگر که انسان صالح باشد، انسان خوب باشد، چی خوبه که شما به خیر، به خوبی اون انسان را به نیکویی رسانیدینش. و این تکن سوى ذلك، و اگر غیر آن باشد، یعنی که اگر انسان صالح نباشد، فشر، پس بد است که تضعونه عن رقابکم، یعنی که بر می‌دارید شما اون را از گردنهایتون، یعنی که از گردنتون ساقط میکنید. اگر که انسانی خوب نباشد، یعنی انسانی بد باشد، انسانی ناشایسته باشد، فشر تضعونه عن رقابکم، پس بده هسته که شما از گردنتون ساقط کردینش، یعنی بردیدش با سزای اعمالش سپاریدید. حدیث متفق علیه است. پس این حدیث دلالت میکند که میت چقدر زودتر برآورده شود. و فی روایت لمسلمین، در یک روایت مسلم اومدگی است، در یک روایت دیگر در مسلم است که فخیر تقدمونها علیه، پس خیر است که شما میرسانید وی را بر همون خیر، بر همون خیر شما اون را میرسانید. یعنی در حدیث پیشینه مونده فخیر تقدمونها الیه بود، در این علیه است، در روایت دیگر علیه است، در روایتش الیه است، در روایتش علیه. خب این بود حدیث 940. بعد از این حدیث 941 و عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه قال، یعنی که از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت است که گفت کان النبی صلی الله علیه و سلم یقول، میگه بود رسول الله صلی الله علیه و سلم میگفت که اذا وضعت الجنازه، هنگامی که آماده شد میت، وقتی میت را آماده کردن، فاحتملها الرجال على اعناقهم، پس می بردارند همین میت را مردان بر گردنهایشان، بر کتفانشان می بردارند، این تابوت رو می بردارند. فإن كانت صالحة، پس اگر همین انسان، همین میت انسان صالح باشد، قالت قدمونی، همین میت می گفته است که قدمونی، یعنی مرا زودتر برسونید به جایم، زودتر برسونید. و این کانت غیر صالحتین، اگر این میت صالح نباشد، قالت لاهلها، این میت خانواده اش را میگفته است که یا ویلها این تذهبون بها، یعنی که ای وای بر من، کجا میبرید من را. وقتی انسان صالح نباشد دعای بد میکرده است که وای بر من، کجا میبرید من را. یسمع صوتها کل شیء الا الانسان، میشنود آوازی مرده را همه چیز مگر انسان، همه چیز آواز مرده را میشنیده است که مرده صالح باشد قدیمونی میگفته است، اگر انسان صالح نباشد یا ویلها این تذهبون بها میگفته است. ولو سمع الانسان لصعق، اکنون رسول الله صلی الله علیه وسلم علتی نشنیدن انسان رو میگوید، یعنی چرا انسان نمیشنیده است دیگر تمام چیز میشنیده است، میگه اگر که بشنود انسان لصعق، حتما بیهوش میشود، از هوش میرود وقتی که آواز مرده را بشنود.
از این حساب الله سبحانه و تعالی همین طور خلق کرده است که نمیشنویم آواز مرده را. رواه البخاری، و این حدیث را امام بخاری رحمه الله روایت کرده است. این باب همچنین به آخر رسید. باب نو، باب تعجیل قضاء الدین عن المیت، یعنی باب در مسئله زود پرداخت کردن قرض از مرده. مرده اگر قرضدار باشد زود قرضش ادا کردن. و المبادرتی الى تجهیزه، یعنی که و زود سراسیمه شدن، شتاب کردن برای آماده کردن میت. الى تجهیز یعنی برای آماده کردن میت، که میت را زود آماده بکنیم. الا ان یموت فجأة، مگر اینکه اگر که اون انسان فجأه بمیرد، ناگهانی یک انسان ساز و ساق و سلامت بود ناگهان مرد. فیترک حتی یتیقن موته، پس میگه این انسانی که یک بار وفات کردگی است گذاشته میشود، یعنی میمونیمشه، زود با قبرستان نمیبریمش. فیترک یعنی ترک کرده میشود، گذاشته میشود. حتی یتیقن موته، تا اینکه اطمینان پیدا بکنیم برای مرگش. یعنی که فیترک حتی یتیقن موته، پس صبر میکنیم، انتظار میشویم تا اینکه یقین شود، اطمینان پیدا بکنیم که همین انسان وفات کرده است. اون وقت انتظارش میشه. اما اگر که بیمار بود و اگر حالتش شد که دیگر از اون زنده ماندنش امکان ندارد، در این صورت زود برده آمادهش میکنیم و برده میگرونیمش. این باب در این مسئله است. در این مسئله امام نووی رحمه الله دو حدیث برامون میارد. حدیث اول، حدیث 942 کتاب ریاض الصالحین، عن ابی هریره رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است از رسول الله صلی الله علیه و سلم که گفت: نفس المؤمن معلقه بدینه حتی یقضى عنه، یعنی که نفس انسان مؤمن وابسته به قرضش می باشد، حتی یقضى عنه، تا اینکه پرداخت شود از جایش، یعنی که تا اینکه قرضش داده شود. یعنی چرا زود قرض مرده را میتیم؟ به خاطر آنه که نفس مؤمن وابسته هست به قرضش، برای زودتر میتیمش تا اینکه این نفس مؤمن را آزاد کنیم، یعنی که از این قرض آزادش کنیم و از دنبال حساب و کتابش باشد. رواه الترمذی، این حدیث را امام ترمذی روایت کرده و قال حدیث حسن، و گفته است که حدیثی حسن است. این حدیثی که نفس مؤمن وابسته به قرضش است، یعنی که به همون جایگاهی که باید برسد تا اگر که قرضش نتیل لوجه نمیرسد، یعنی که بعد حساب و کتاب باید با جایگاه نعمت برده شود، تا اگر قرضش نتیل یعنی به این نمیرسد. گفته بعضی علما شرحش میتین، ولی خاطر زودتر قرض میتین تا اینکه اون انسان به مکان نعمت دست بیابد. خب این بود حدیث 942. بعد از این حدیث 943، و عن حسین ابن وحوح رضی الله عنه، یعنی که از حسین ابن وحوح رضی الله عنه روایت است: ان طلحه بن البراء رضی الله عنه مريض، هر اینه میگه طلحه ابن براء رضی الله عنه بیمار شد. فاتاه النبی صلی الله علیه و سلم یعوده فقال، پس آمد میگه نزد همین طلحه ابن براء پیغمبر صلی الله علیه و سلم، یعوده یعنی به عیادتش آمد، خبرگیریش آمد. فقال، پس گفت، اینی پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که اینی لا ارى طلحه الا قد حدث فیه الموت فآذینونی به وعجلوا به، یعنی که اینی لا ارى طلحه، یعنی گفت که من گمان نمی کنم برای طلحه الا قد حدث فیه الموت، مگر اینکه بسیار نزدیک شدگی است به طلحه مرگ.
این حالت مرگش بسیار نزدیک است. فآذنونی بهی، پس با خبر بگردانید مرا. وقتی وفات کرد، بهی یعنی به وفاتش، وقتی که وفات که میکند فآذنونی یعنی که آگاه کنید من را، خبردار بکنید من را. و عجلوا بهی یعنی زود آمادهش بکنید. وقتی وفات که میکند من را خبردار بکنید و زود آمادهش بکنید. فانه لا ينبغي لجیفة مسلم ان تحبس بین ظهراني اهله. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که پس هر آینه لا ینبغی یعنی شایسته و خوب نیست، لجیفة مسلمین برای بدن انسان، برای مسلمان، برای بدن مسلمان، ان تحبس بین ظهراني اهله، این که نگاه داشته شود در بین خانوادهش، در میان خانوادهش جسدش نگاه داشته شود. گفت این خوب نیست، شایسته نمی باشد. از این حساب است که وقتی که انسان وفات میکند چقدر زود برآوردنش این طبق سنت است و خوبتر است. رواه ابو داود، این حدیث را ابو داود رحمه الله روایت کرده است. پس این باب هم به آخر رسید. اکنون تا اینجا خلاص کردیم از نماز جنازه و کفن کردن و برده جنازه کردن و به سوی قبرستان بردن. اکنون باب بعدی باب الموعظه عند القبر است. اکنون بعد گراندن سخن کردن در بالای قبر. وقتی که مرده گرانده می شود در بالای قبرش سخن کردن یعنی موعظه کردن و پند نصیحت کردن. این باب انشاءالله درس آینده، باب الموعظه عند القبر، یعنی باب درباره وعظ و پند و نصیحت گفتن در نزد قبر. این را انشاءالله درس آینده خواهیم گرفت. این بود درس امروزمون و همین درس امروزه به پایان و تا درس آینده. الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.